نسل نو و یا نسل تازه سرزمین افغانستان همواره به تلاش از این هستند تا بتونن که خوبتر و بهتر در عرصه‌های مختلف بدرخشن، چه بخش تحصیل باشه، چه بخش سینما باشه. بنفشه بهار از دنیای نویسندگی و از تحصیلات و از زندگی خود بیشتر صحبت کردن در عرصه شعر و شاعری، ولی امروز شبنم شریفی را با خود داریم، کسی که در دنیای سینما خوب درخشیده و به تلاش از این هم هست که بتونن خوبتر و بهتر در سینمای افغانستان بدرخشن. بخش پرده نقره‌ایست. سلام هم تقدیم میکنم برای تمام شمایی که امیر اعظم بیننده هستین. بانو شریفی سلام، صبحتان بخیر، بسیار خوش آمدید. سلام و صبح بخیر خدمت تمام مردم های عزیز افغانستان که برنامه زیبای بامداد خوش تماشا میکنند و سلام و صبح بخیر خدمت شما. سلامت باشین. چند لحظه پیش بهار از نوشتن صحبت کرد و یک شوق طفولیتش بود که بتونه به آرزوی خود برسه. پس بازیگری و آمدن به سینما هم آرزوی طفولیتتان بود که به سرتان میپروراندی؟ بله، من در طفولیت زیاد علاقه‌مند سینما بودم و فیلم می‌دیدم. اما شخص در رویاهای خود فکر می‌کردم که شاید یک روز من داخل تلویزیون باشم با مو صحبت‌های کودکانه خود و مردم همین گونه که من در زیر تلویزیون نشستم و تلویزیون می‌بینم و علاقه‌مند شستم، همین گونه شاید کسی از من علاقه‌مند باشه و من کار کنم. و مشخت اما تک تصور داشتم، بعض وقت میگفتم نه، من چطور فیلم افغانستان چگونه خواهد شد. اما آهسته آهسته در قسمت که صنف 8 و 9 مکتب شدم و پارچه های تمثیل کودکانه‌ای که در دوران مکتب داشتم اشتراک میکردم، خیلی از صنفیه موسادای ما تشویقم میکرد و آخر رویاهایم به واقعیت مبدل شد. بله، گاهی وقتها خود ما به تلاش از این میباشیم تا بتونیم به رویاهای ما نزدیک شویم و گاهی وقتها دستای پشت سر میباشه تا کمک ما بکنه. بله. و اونا مثل یک پتی زینه ما را میخواهند ببرن بر بالا ببرن. کیها کمکت کردن در عرصه سینما؟ در کل اولین شخصی که مرا خیلی حمایت کرد خواهر بزرگم است. بله. و من زیاد دوستشان دارم و همیشه وقت پشتیبان ما بوده و هر کس صحبتهایی که میداشتن مقابل استاد میشد و از من حمایت میکرد. بله. بعدها پدر جانم که حمایت کردن و من توانستم توسط دو الگو دو قهرمان خود خدا قهرمان بسازم. بله، شبنم تنها قهرمان سینما در خانه خودت هست یا کسای دیگه هم هستن که؟ پدر جانم کم بله. کم در بخش تئاتر کار میکنم. بسیار کم. بسیار کم. بین از فیلم ها بگوین که در کدام فیلم ها نقش بازی کردین و چه نوع نقش خودتان راحت و راحت تر خدا احساس میکنه؟ خب من در مزار شریف فیلم های گوناگون کار کردم و تئاترهای مختلف اجرا کردم و آمدم بر کابل و پایتخت خود و اولین فیلم با خانم صحرا کریمی، یکی از خانم مبارز که خیلی دوستشان دارم، با فیلم مریم آوا آیشه، بعد با فیلم دوم انتخاب شدم گتسی بود آقای عبی اونریار، بعد فیلم ساهره و با آقای عارف نوری ملاقات کردم و انتخاب شدم و کار کردم. بله، ما فیلم ساهره را خیلی دوست دارم و دوست دارم که خودت هم یک بار دیگر ببریم به مول عزات شیرینت و اگر موفق بی باشی. خب فیلم ساهره در کل در قسمت هایی که من نقش داشتم مکمل به اطفال بوده. بله. اطفال و شوهر خود و یکی از فیلم هایی است که من واقعا خود قهرمان احساس میکنم و یکی از فیلم های بلند سینمایی است که به نظر من یک داستان خیلی طبیعی و واقعی است که تا انسان آلت یک مادر نداشته باشند تا وقتی یک مادر نشویم نمیتونیم مادر را درک کنیم. مادر زمان هم مادر خود درک کردم تمام مادرهای جهانه و هم یک زن واقعی درک کردم. پس میریم قهرمانی های تبا هم میبینیم. از دخترم هیچ بری ندیدم، فقط خداوند دختر مرا بچه نمیدم. دهی گناه سایره چیست؟ اگه دفعه دختر بود فرقت هم میسوزونم، سر زن میکنم. ای
تشویش نکوی دفعه خدا مهربان است. خدا آن می دفعه یک بچه خوب با متنر کلنگی برات می ده. کله را توته کو اگه کله موی داشت شاخه کاش. خونمو دختر است اگه نداشت پاک بود بیموی بود بچه است. نه نه کله است. این نام خدا فردینجان هم کلان شده. دو سه سال بعد بخوای پلاوا روسی از ایره میخوریم. اما یاسی اگر خدای نخواست نوری را چیزی شوه باز قبر من را در پولش بکن. تو داره بچه یاسی دخترم بله، فیلم زیبا و دیدنی را دیدیم. چند قسمتش هم شبنم شریفی گاهی وقتها هم شده مثل از این که در گذشته ها میگفتین پیش تلویزیون میشیشتین، طفل بودین و ساعتها یک برنامه را تماشا میکردین، ساعتها میشیشتین فیلم نگاه میکردین، پای تلویزیون شده باشه که خودتان نشسته باشین و فیلم خود تماشا کرده باشین و قلم هم پیشتان بوده باشه و نقطایی هم از خود کرده باشی. خب من همیشه وقت که فیلم اجرا کنم یا تئاتر کار کنم کوشش میکنم که یک بار تماشا کنم و اشتباهاتی که داشته باشم در فیلم ببینم و بفهمم. و البته من تا هنوز فیلم سایره تماشا خودم نکردم با. گرچه اجازه ندادن، گفتن که باش یک سپرایز شوی ببینی، اما تا حدی که خود کارگردان آقای عارف نوری زیاد از من راضی هستند و من خوشحال هستم که از من راضی هستند. خودتان چقدر از کارتان راضی هستید؟ خب در این شرایط افغانستان به گونه ای که سینماگران افغانستان مخصوصا دخترای افغانستان کار میکنند گپ بسیار کلانی است. بله. که چون در سینمای آلیوت بالیوت برندترین ممثلا هستند که به هر بار فیلم انتخاب میشن یک ما دو ما تمرین میبینن. بله. اما بدون کدام تمرین آماده میشیم فورا با ما گفته میشه و ما اجرا میکنیم، با ما بسیار کلان گپ است و ما افتخار میکنم و 100% از خود راضی هستم. بله، طفولیت دنیایی هست که گاه و ناگاه ما خاطرات بزین و آرزوهای بزین ما میباشه که یک بار شوه اگر بزرگ شوم با فلانی نفر باید ما یک فیلم در یک فیلم نقش داشته باشم، کار بکنم و یا در فلانی برنامه برم امرای فلانی نفر باشم برنامه اجرا بکنم. خود دوست داری که با کدام هنرپیشه سینما نقش بازی بکنی؟ افغانستان یا خارج از افغانستان؟ افغانستان و بیرون از افغانستان. خب من امرای چندین از هنرپیشه ها کار کردم. هنرپیشه های واقعی قهرمان بودن، اما ما خواهیم لینا علم از زیاد دوست دارم و زیاد میخوایم که امرای اونا هم یک بار کار کرد داشته باشم در افغانستان. و در خارج از کشور زیاد میخواییم که امرای خانم دیپیکا و شارخان نقش داشته باشم. انشالله که ما دعا میکنیم به خیر برسین و فیلم هایتان هم به نمایشگاه رفته اشتراک کردین و جشنوارای فیلم. خب فیلم آماده شده، تکمیل شده، فقط منتظر یک افتتاش هستیم. بله. و به خیر به طرف امریکا با اونجا به نمایش گرفته میشه، یک جشنواره انتخاب شده و به سینماهای مختلف نمایش میشه که آقای قایر پیکارجو وظیفه را گرفتن و نویسنده فیلم هستند و یک بار در افغانستان هم بر سینماهایی که چندان سینمای خود در افغانستان ما نداریم بازم کوشش میکنیم که یک بار به مردم نمایش بدهیم و ببینن. بله، حرف یک سینماگر چه خواهد بود امروز در برنامه ما در بخش پرده نقره؟ گپای تکراری زیاد میشنویم از گپایی که تمام هنرپیشه‌ها میگن. فقط ما میره میخوایم بیاین تمام کارگردان ها و هنرپیشه‌های ما همدست شویم، متحد شویم و یک فیلم خوب بسیار عالی تقدیم مردم از ما بکنیم. بله، سپاسگزار هستیم. امیدوار هستم که بتونین و به گفته خودتان همه دست به دست هم و یک فیلم خوبتر و بهتر بسازین که انشالله
هنرپیشهای ما هم به تلاش ساخت ساز فیلمای بهتر هستند. وقفه میگیریم. پس از وقفه برمیگردیم در لحظات پایانی با نظریات شما و امروز در بخش سرخط میخوایم که در رابطه با تب کانگو صحبتهایی داشته باشیم. ای که چند مرکز درمان در افغانستان وجود دارد در رابطه با تداوی مریضی کانگو. امروز این همه حرفا را در بخش سرخط خود با شما داشتیم. وقفه.